با درگذشت آقاخان چهارم، شاه کریم الحسینی، 49مین امام شیعیان اسماعیلی، اکنون فرزند او رحیم آقاخان بنا به وصیت پدرش جانشین او در امامت اسماعیلیان نظاری شده، یا به تعبیر خود اسماعیلیان جامعه امامت به او سپرده شده است. رحیم آقاخان اکنون مدیریت مهمترین میراث اسماعیلیان معاصر، یا در واقع میراث آقاخان چهارم، یعنی شبکه توسعه آقاخان را به عهده گرفته. پس از بازدیدی که از ساختمان مرکز آقاخان در لندن داشتم، با دکتر داریوش محمدپور، دانشیار مؤسسه مطالعات اسماعیلی لندن، گفتگویی انجام دادم. این گفتگو زمینه‌ای است برای آشنایی با نگرش امامت اسماعیلی درباره مسائل روز جهان. برای من به اصطلاح به تعبیر من مقداری خوندم از نوشته‌های خودت، از نوشته‌های دیگران. کریم آقاخان یک شاهزاده پارسی بوده که رهبر دینی هم شده و بنابراین خیلی نزدیک به فرهنگ ایرانی، یعنی همه اون مشخصه ها رو داره، به اضافه اینکه امروزی هم هست. منتها درست همینجا ما الان سوال داریم که این امروزی بودن چقدر با آنچه که ما درباره تبلیغ دین، تبلیغ به اصطلاح امامت، تبلیغ رهبران دینی میشناسیم، چقدر اینا با همدیگه همگونن یا ناهمگونن؟ ساده زیستی، ثروت و به اصطلاح لذت‌های دنیوی، این چطور توضیح داده میشه؟ اولا که چند نکته رو من اصلاح کنم. امام اسماعیلی شاهزاده ایرانی نیست که به امامت رسیده. فراموش نکنیم که این سلسله نسب امامت همینجوری لاینقطع ادامه پیدا میکنه تا به علی ابن ابی طالب میرسه. یعنی مشروعیت امامت اسماعیلی از این نیست که مثلا با فتحعلی شاه قاجار نسبتی داره، یا با فلان شاه قاجار نسبتی داره، یا با فلان پادشاه صفوی وصلتی کرده. مشروعیت امام اسماعیلی به سلسله نسبی است که به پیغمبر میرسه، یعنی به اهل بیت پیغمبر و عترة از پیغمبر میرسه. اینی که در درون جماعت اسماعیلی مشروعیت این امام از این طریق حاصل میشود. اینی که در هر دوره امامان اسماعیلی با افراد مختلف وصلت کردن کاملا یه اقتضای طبیعی بوده. حالا یه زمانی با یه پادشاهی وصلت کرده، یه زمانی با یه انسان عادی وصلت کرده، یعنی اینا جنبه کاملا دنیوی ماجراست. درباره اون ماجرایی که به تبلیغ دین مربوط میشه، اولا که مد نظر داشته باشید که در روزگار معاصر تقریبا به طور محض و مطلق جماعت اسماعیلی تبلیغ به اون معنایی که برن بیرون مردم رو جذب مذهب اسماعیلی بکنن ندارن. یعنی نفس اینی که شما میگید ما یک نهادهایی میسازیم که به طور یکسان به همون اندازه که به یک اسماعیلی خدمت میکند به یک غیر اسماعیلی خدمت میکند، به همه انسانها فارغ از عقیدهشون خدمت میکند، یعنی عقیده آدمی بر خود آدمی مقدم نیست. انسان است که اولویت داره بر عقیده. آیا این در متن دین معنا داره؟ بله معنا داره. یعنی شما اگر به امام اسماعیلی بگید، به شما میگه که این چیزی نیست جز همون سنت پیغمبر، چیزی نیست جز همون سنت علی ابن ابی طالب. وقتی علی ابن ابی طالب به مالک اشتر میگه که انهم صنفان اخ لک اما اخ لک فی الدین او نذیر لک فی الخلق، این مردمی که تو براشون حکومت میکنی یا مثل تو مؤمنن، مسلمانن، یا انسانن، اصلا هیچ مشترکی با تو ندارن جز انسان بودنشون. اینجا تبلیغ معنا نداره. این سوال از اون جهت تو ذهن شما میجوشد که علل اصول دینداران این گونه دیده شدن که فقط با اهل خودشون، با آدمایی که با خودشون هم نظر و هم عقیده هستن آبشون توی جوب میره، و موقعی که پای مزایای اجتماعی، حقوق مدنی، حقوق سیاسی در میون باشه، اینا دیگران از این حقوق محروم میکنن. چنین چیزی در افق فکری اسماعیلی در تاریخ نبوده. بهترین نمونهش دوره فاطمیان است که من پیشترم اشاره کردم که فاطمیان در طول چند قرنی که در شمال آفریقا حکومت داشتن و بزرگترین امپراتوری شیعی جهان اسلام رو داشتن، هیچ کوشش نکردن که رعایاشون رو اسماعیلی کنن. به همین معناست که وقتی امامت اسماعیلی از شمال آفریقا مهاجرت میکنه به ایران و بعد از ایران خارج میشه میره به شبه قاره هند، جماعت اسماعیلی همراهشون میرن، ولی این کسایی که تو این کشور زندگی میکنن همشون اسماعیلی باقی نمیمونن. یعنی اسماعیلیان همیشه با امامشون حرکت میکنن و امروز هم تو روزگار معاصر پراکنده شدن جای مختلف. در نتیجه اگر
به اون افق تمدنی و انسانگرای امامت اسماعیلی نگاه کنیم، هیچ منافاتی نداره. تبلیغ نمیکنه. تبلیغ امام اسماعیلی چیست؟ تبلیغ امام اسماعیلی اینه که انسان‌ها با هم برابرن. تبلیغ امام اسماعیلی اینه که شما به صرف اینه که عقیده متفاوتی دارید، من در این دنیا حق ندارم برای شما تعیین تکلیف کنم که شما در آخرت میرید به بهشت و میرید به جهنم. کثرت گرایی یعنی این. افق نگاه تمدنی یعنی این. و این دیدگاه اصلا با دیدگاه تنگ نظرانه مضیق ایدئولوژیکی که آدمیان رو بر اساس مذهبشون، بر اساس رنگ پوستشون، بر اساس جنسیتشون، بر اساس نژادشون، بر اساس ملیتشون داوری میکنه، طبعا منافات داره. امام اسماعیلی این گونه نگاه نمیکنه. اصلا اساس شبکه توسعه آقاخوان در روزگار معاصر یک نگاه جهان شهری نگر و یک نگاه کثرت‌گرا دارد که همزمان ریشه در اصول اخلاقی اسلام دارد و اصول اخلاقی مسلمانی بین انسان‌ها تمایز قائل نمیشه. اون نگاه فقهی ایدئولوژیک است که آدمیان رو تقسیم می‌کند. نگاه امامت اسماعیلی نگاه انسانگراست، نگاه خردگراست، نگاه خرد محور است که به معرفت باطنی توجه داره، اهل باطن است، اهل تعویل است و برای منزلت انسان در کره زمین به عنوان برترین آفریده خدا دست کم از افقی که دین بهش نگاه میکنه توجه دارد، نه اینی که این مذهب یا اون دین خاص است که اولویت دارد در اون مذهب دیگری. در مورد به اصطلاح لذت‌های دنیوی چی؟ برای اینکه اون چیزی که ما الان در به اصطلاح به عنوان ایرانی میشنویم این هست که زهد و پرهیزکاری و مثلا حضرت علی روی زیلون می نشسته و بنابراین و محمد هم کسی میرفته از بیرون نمیدونسته کدوم یکی از اینها محمده. آره ببینید، اولا اینکه اون که شما تفاوت اجتماعی قائل نمیشید و تبعیض قائل نمیشید فرق دارد با اینکه شما از لذات دنیوی بهره مند نمیشید. ما دو تا روایت داریم، یه روایت زاهدانه از زندگی پیغمبر داریم، یه روایت کاملا انسانی از زندگی پیغمبر داریم که این روایت زاهدانه متأثر از روایت‌های مختلفیه که نسل‌های بعد از زندگی پیغمبر از او ساختن، که بالاخره سیره شروع کرد به زندگی نامه‌نویسی از پیغمبر بر اساس اون چیزی که نسلی که 2 نسل بعد 3 نسل بعد در بین مسلمان‌ها در جای مختلف زندگی می‌کردن و اینا تصویری از پیغمبر ساختن. امام اسماعیلی با این روایت موافق نیست. مضافه بر اینی که روایت‌هایی داریم که درست خلاف این رو میگه. اولا که پیغمبر اسلام آدم متمولی بوده، اهل تجارت بوده، بیزنس داشته، کسب و کار داشته، آدم مفلسی نبوده. حضرت علی هم همینجوری بوده، زحمت می‌کشیده، کار می‌کرده، باغ می‌ساخته، نخلستان داشته و بالاخره اینا پول تولید می‌کنه. شما نمی‌تونید برید باغ آباد کنید بعد همش ضرر بکنید که آدم عاقل که همچین کاری نمی‌کنه. که اینی که علی ابن ابی طالب مشهور است به سخاوت، شما سخاوت از کجا داری؟ از محل پولی که داری، نه از پولی که نداری. از پول نداشته که شما نمیتونی سخاوت کنی، که در فقر و توحید اصلی و بیچارگی و ذلت که شما نمیتونید دستگیر مردم باشی. و روایت‌های مختلفی که از زندگی امام جعفر صادق داشتیم که بالاخره امامی بوده که در رفاه بوده، لباس بسیار نیکو می‌پوشیده، اهل آدم پاکیزه‌ای بوده، عطر استفاده می‌کرده. پیغمبر اسلام هم اینجوری بوده و اینا ناشی از این نگاه است که آیا دینداری با توجه به دنیا منافات داره. امامت اسماعیلی یکسره اینو نفی می‌کنه و میگه اصلا معنای جدیدی هم نیست. اینجوری نیست که من چون تو قرن 21 زندگی می‌کنم، چون تصادفاً در اروپا زندگی می‌کنم، ما خیلی مرفه‌تر از بقیه. در هر جای دنیا زندگی کنیم توجه به لذات دنیوی که اصلا یه چیز خداداده. آقا اینی که شما غذای خوب بخوری، اینی که شما سقف بالا سرت چکه نکنی، اینی که شما لباس خوب تنت کنی که کار شیطان نیست. که این روزها رو، این درخت و این نمیدونم باغ و این گیاه رو که شیطان نیافریده، اون رو خدا آفریده و شما حق تمتع و برخورداری از این لذات دنیوی رو داری. این نگاه دنیاگریز صوفیانه‌ای که متأثر از نگاه راهبانه مسیحی است که البته بین مسلمان‌ها هم رسوخ کرده، البته بر تصور از رهبری دینی هم اثر گذاشته. برای همینه که اگر ببینن مثلا امام اسماعیلی مثلا امکانات مادی داره، فکر می‌کنن که خب اون کسی که امکانات مادی داره لایبود مال بقیه رو بالا کشیده یا دزدی کرده یا اصلا نباید این کار انجام بده، چون دنیا یه چیز پلید مذموم است. ما هیچ جا در قرآن نداریم که دنیا یه چیز پلید مذموم. اصلا نگاه کنید تصویری که از بهشت ارائه میشه، لذاتی که از بهشت، تمثیلی از لذات دنیوی است دیگه. این تمثیل‌ها نشون میده که شما این لذاتی که دارید لذاتی که میتونید ازش بهره مند بشید. من یادم از یکی از منتقدین در واقع پوشش رسانه‌ای درگذشت
کریم آقاخان همه خود شما بودی که میگفتی اون چیزی که بهش رسانه ها پرداختن در واقع جنبه بسیار منفی زندگی ایشون رو گذاشته جلوی چشم مخاطبی، هم از اسب و هم از روایت های از زندگی شخصی و همسران و به هر حال لذات دنیوی. و این به هر حال طرفدارانی هم داشته یا منتقدینی هم داشته. منتقدین این که به هر حال کسانی که پیروان اسماعیلی هستن اصولا در کشورهای جهان سوم و اصولا فقیر هستن، در حالی که سبک زندگی امام سبک زندگی به هر حال مجللی بوده. و این به شما در واقع به عنوان یکی از کسانی که هم اسماعیلی هستی و هم در به اصطلاح این شبکه توسعه کار میکنی، در دانشگاه درس میدی، برای شما گران تمام شده بوده که این توصیف واقعی به اصطلاح امامت اسماعیلی نبود. چی کار باید کرد برای اصلاح این اگر فکر میکنی اشتباه؟ اولین نکته که من میگم که اینی که میگید که اینا جنبه های منفی است، اینا از دید کی جنبه منفی حساب میشه؟ اینی که شما خونه خوب داشته باشید چرا باید منفی حساب بشه؟ اگر شما مال مردم رو خوردید، بله اون جنبه منفی حساب میشه، چون فعل غیر اخلاقی مرتکب شدید. ما چه بیانیه‌ای داریم برای اینکه امام اسماعیلی این کارا رو از طریق غیر اخلاقی انجام داد؟ این سوال اول. در نتیجه ما اصلا تعبیر جنبه منفی تعبیر نادرستی است. این جنبه های زندگی مادی امام اسماعیلی یا هر انسانی فقط به امام ربط نداره. ما نمیتونیم اینو منفی ببینیم. چرا باید اینو منفی ببینیم؟ اون چیزی که منفی است رفتار غیر اخلاقی است. اون چیزی که منفی است تعرض به حقوق دیگرانه. این یه نکته. نکته بعدی اینه که امامت اسماعیلی در این 70 سال کاری رو کرده که تقریبا در نسل‌های پیشین امامت به طور مطلق سابقه نداشته. کار امامت توسعه است. توسعه یعنی چی؟ یعنی در پی بهبود کیفیت زندگی مردم در دراز مدت باشه. تمام این کسانی که میگن آقا این اسماعیلیان نمیدونم فقیرن فلان، اینجوری نیست. اولا که شما برگردید به 70 سال پیش، به 100 سال پیش نگاه کنید، ببینید امامت اسماعیلی جماعت اسماعیلی رو از کجا به کجا رسونده. جماعت‌های اسماعیلی داشتیم که در مناطق به شدت فقیر زندگی می‌کردن، بی‌سواد بودن و از دوره آخان سوم اینا تحصیل کردن، بهترین تحصیل‌ها رو در بهترین جاهای دنیا داشتن و کسی بوده که از یه روستایی آمده که اصلا با هیچ جنبه مدنیت مدرن آشنا نبوده و این طفلی که از یه روستای دورافتاده‌ای در آفریقا یا در آسیا یا در هند و پاکستان آمده الان شده استاد بهترین دانشگاه دنیا، بهترین کیفیت زندگی رو داره. این ما نمی‌بینیم. بعد میگیم آقاخان مجلل زندگی. آقاخان مجلل زندگی نمی‌کنه. آقاخان جت داره. چرا جت داره؟ تو سوال پرسیدن ازش، گفته که آقا من باید برای به اقتضای کارم باید هر لحظه یه جای دنیا باشم. اگر امام اسماعیلی قرار باشه برای این جلسهش تا اون جلسهش بره توی فرودگاه منتظر بشه 3 ساعت ببینه پرواز گیرش میاد، یعنی نصف این وقتش به باد رفته. شما از وقت حداکثر استفاده می‌کنی، از منابع بهترین استفاده می‌کنی. سوال اصلی این نیست که شما چرا پول داری، سوال اصلی اینه که شما این پول از کجا به دست آوردی و در کجا خرج کردی. آیا منبع ارتزاق امام اسماعیلی غیر اخلاقی است؟ که پاسخ سوال منفی است به روشنی. به خاطر اینکه امام اسماعیلی خودش علاوه بر این که جماعت اسماعیلی زکاتشون رو میدن، اعاناتشون رو میدن که اینا هم داخل این جماعت خرج میشه و در بهبود کیفیت زندگی همین انسان‌ها و سایر انسان‌ها خرج میشه. یعنی شما اگر امامت اسماعیلی میره در بامیان افغانستان یه بیمارستان میسازه، این بیمارستان که فقط به اسماعیلیان خدمت نمیکنه، کل مردم افغان خدمت میکنه. برای همه این انسانایی که از فقیر و غنی به همه به یک اندازه خدمات میرسونه. ما اینو نمیبینیم بعد بگیم که این آدم زندگیش در ناز و نعمت میگذره. خب بله، این آدم اگر سلبریتی بود که به هیچ کدوم از اینا کار نداشت و ارجاع هیچ کدوم از کارهایی که داره انجام میده نه به سنت مسلمانی بود، نه به سنت شیعی بود، نه به سنت اسماعیلی بود، نه به پیشینه عقلانی اسماعیلی بود، بعد میگفت آقا بله این آدم یه آدم اروپایی زندگیش هیچ ربطی به این چیزا نداره. در حالی که یه جماعت‌هایی داریم ما در نقاط مختلف دنیای اسماعیلی که اینا از صفر به بهترین کیفیت زندگی رسیدن و مهمترین کار امام اسماعیلی همین بوده که اینا رو در زمینه تحصیلشون، در زمینه اقتصادشون برای اینا سرمایه گذاری کرده، اینا دستشون رو گرفته، منت سرشون نگذاشته، قضا دهنشون نگذاشته، یادشون داده که چجوری پیشرفت کنن. یعنی شما برای اینکه پیشرفت کنی باید بهترین کیفیت تحصیلی داشته باشی، باید زبان انگلیسی یاد بگیری و شما موقعی که این ابزارهای پیشرفت رو در اختیار داشته باشی ناخودآگاه پیشرفت میکنی.
این تصور که آقا امام اسماعیلی یک کسی است که باید یک کیسه پولی داشته باشه، ملت هم دست دراز کنن پیشش، این پول بذاره کف دستشون و مردم به این شیوه به بهبود کیفیت زندگی میرسن، تصور خطایی است. به خاطر شما هیچ وقت نمیتونی بدون تربیت انسان، بدون آموزش دادن انسان، بدون مجهز کردن آدمی به دانش و معرفت به این امکانات برسی. اصلا با ثبات نخواهد بود. من امروز به شما 1000 پوند میدم، بعد دوباره شما باید پیش من دوباره 1000 پوند از من بگیری. ولی اگر به شما یه جوری راه رو یاد دادم که بری خودت برای خودت ثروت تولید کنی، دیگه نیازی به من نداری. دفعه با خودت وای میسی. در سالهای اخیر، دست کم در 1 دهه اخیر، 2 دهه اخیر، موضوع برابری زن و مرد در تمام جوامع از جمله در ایران برجسته شده. در همه جا حقوق زنان استیفا میشه به هر طریقی، گاهی اوقات آسون هم نیست. اصولا نگاه اسماعیلیه و به خصوص کریم آقاخان در این مورد چی بوده؟ آیا در اسماعیلیه این مساوات در دین وجود داره یا این مساوات بعدها اضافه شده بنابر مقتضیات زمانی؟ اولا که ما نمیتونیم بی سادگی بگیم در دین وجود داره یا در دین وجود نداره، چون فراموش نکنیم تاریخ زندگی بشر به شمول تاریخ ادیان یه تاریخ مرد سالاری بوده. مرد سالار بودن تاریخ زندگی بشر به خاطر دینداری یا بیدینی نیست. یعنی اگر شما نابرابری جنسیتی در یه جایی در دنیا میبینی، شما بین دینداران میبینی، بین بیدین ها میبینی، بین مسیحیان، یهودیان، مسلمان ها و لامذهب‌ها به طور یکسان میبینی. اگر جامعه مرد محور است، اگر جامعه زیر سلطه مردان است، خب طبعا این نابرابری حقوقی به وجود میاد. اینی که آیا اسلام به عنوان دین مخالف برابری جنسیتی است، اینم یه اشکال خیلی بزرگیه، به خاطر اینکه شما قرآنی رو میبینید که میگه که آقا جان اگر فرق نمیکنه شما زن باشید یا مرد باشید، کار خیر بکنید، پاداشش یکسانه. یعنی چی؟ یعنی در نگاه دین زن و مرد از حیث حقوق اخلاقی و حقوق مدنی و اجتماعیشون یکسانن. اینی که فقها در طول تاریخ این نظام‌های حقوقی رو ایجاد کردن که به زیان زنه، یه پدیده تاریخی است که مال جامعه بشری است. حالا شما میتونید در یک جامعه مذهبی، در یک جامعه دینی یه رویکرد داشته باشید که زن و مرد برابر باشه. بله میشه. نمونهش هم همین جماعت اسماعیلیه که از دوره آقاخان سوم به این ور، شما اولا خیلی پیشتر از دوره آقاخان سوم است. زنها علل اصول در جماعت اسماعیلی از دوره فاطمیان نقش بسیار برجسته‌ای داشتن، از جمله ست‌الملک خواهر امام اسماعیلی، از جمله ملکه اروا که یکی از صاحب منصبان تراز اول دعوت اسماعیلی بود، زن بود که شما معمولاً در بقیه جوامع مسلمان همچین سوابقی رو نمی‌بینید. حالا اینا رو میگیم ندرتاً در دوره پیشا مدرن اتفاق افتاده، ولی در دوره امامت آقاخان سوم اینی که زن و مرد باید حقوق برابر داشته باشن یکی از نکات کلیدی هدایت آقاخان سوم بود، امام 48 اسماعیل، تا جایی که وقتی که یعنی فرمان بسیج عمومی تحصیل کردن تمام جماعت اسماعیلی دنیا رو داد. تحصیل یعنی نه تحصیل علم دین، یعنی برن شما بعضی بری ریاضی و خونی فیزیک بخونید، همون چیزی که بهش میگفتن علم به اصطلاح سکولار، علم اروپایی، علم غربی، علم به اصطلاح کافری. توصیه اکید امام اسماعیلی به جماعتش این بود که اگر یه پدر مادری هستید که شما یک امکانات مادی دارید که فقط یه دونه از بچه‌تون تحصیل کنه و شما 2 تا بچه دارید که دختره که پسره، تکلیف شما اینه که دخترتون بره تحصیل کنه. خیلی چیز معنی داریه. دختری که تحصیل میکنه هم از حیث اجتماعی، هم از حیث مدنی، هم از حیث سیاسی زندگی کاملا متفاوتی خواهد داشت. اصلا ناخودآگاه حاصل میشه. اینجوری نیست که شما بگید من میگم آقا زنها نباشن. زنی که تحصیل کنه حقش رو مطالبه میکنه، میگیره. این زن نسل آینده رو پرورش میده. فرزندی که پرورش میده اخلاق متفاوتی خواهد داشت. این یه نمونهشه. آقاخان سوم یکی از کارهایی که کرد این بود که در دوره امامتش گفت که آقا این چیزی که به اسم حجاب به مسلمانی پیوند خورده، این یه چیزیه که از خارج از اسلام آمده، از ایران دوره ساسانی آمده و اینا دیگه الان تحقیق شده، دربارش مفصل دربارش حرف زدن. و حجاب، پوشش سر و موی زن، هیچ ربطی به عفاف یا به ایمانش یا به رستگاری آخرتش نداره. در نتیجه اون پرده نشینی و برقع نشینی رو رسما ملغا کرد در جماعت اسماعیلی. حالا اگه شما میرید توی کشوری که پوشش حجاب قانون یک مملکت و حکومت باعث میشه میگه آقا شما اگر این کارو نکنید تخلف از قانون کردید، اون شما بالاخره اسماعیلی در اون کشور تابع قانونه.
ولی رکن اعتقادش نیست. حجاب گره نخورده به رستگاری آخرت شما. پوشش عرفیه. شما در زمان زن به طور عادی مرد زن چگونه پوشش خواهند داشت. این نمونه دیگرش. آقاخان سوم مادرش که شازده خانم قاجاری بود نقش بسیار مهمی در رهبری جماعت اسماعیلی داشت، به رغم اینکه خودش یک زن اثناعشری بود. همسر آقاخان سوم ام حبیبه نقش بسیار مهمی در کارهای جماعت اسماعیلی داشت و زنان خانواده امام همواره، اصلا زن و مردم نداره دیگه، نقش بسیار فعال و پررنگی دارند در هدایت امور جماعت، از جمله پرنسس زهرا خواهر امام فعلی دختر امام 49 که در بخش‌های مهمی از این شبکه توسعه آقاخان نقش کلیدی داره در هدایت و رهبری مؤسسات جماعت. در نتیجه شما در چنین جماعتی نمیتونید بگید آقا زن حق برابر نداره. زنها در تمام سطوح مدیریتی و اجرایی سهم یکسان دارن، یعنی به ریاست انجمن‌های مختلف میرسن، نقش‌های مختلف ایفا میکنن، معلم میشن، مربی میشن، رهبری و مسائل دینی رو به عهده میگیرن و یه فضای کاملا گشوده تری است که برآمده از اصول اخلاقی مسلمانی شیعه اسماعیلی، چیز سکولار مدرن غربی نیست. از من اینه. و از همینجا من میخوام برم به موضوع باز جدیدتر در مورد جنسیت. الان به هر حال این کسانی که فکر میکنن بیشتر از جنس مرد و زن هم وجود داره، تراجنسیتی، فراجنسیتی، و این در واقع داره ما رو وارد یک دوران مدرنی میکنه که همه حق انتخاب جنسیت رو دارن و میتونه اون چیزی که به طور سنتی ما باش آشنا بودیم این رو نقض بکنه، یا اصولا دلیلی هم نداره که همه بپذیرن. به هر حال یک انتخاب شخصیه. آیا جامعه اسماعیلی نسبت به این به اصطلاح نگرش هم یک جور جهانبینی داره، یا یک جور به اصطلاح روزآمد کرده خودشو، یا این که بنابر همون سنت قدیمی فقط زن و مرد رو میپذیره؟ ببینید، این اولا که شما اینو باید از یه افق کلانتر ببینید، همچنان که اشاره کردم مثل ماجرای زن و مرد. شما در افق تاریخی زندگی بشر ببینید این و به علم توجه کنید. اولا که تا همین یکی دو قرن پیش اصولا علم به رسمیت نمیشناخت این ماجرای جنسیت رو به این معنی، یه چیزی که کاملا محصول و زائیده علم و فناوری مدرن است. و زمانی که علم امروزی، علم بشر به یه جایی میرسه که این افق دید عوض میشه، ناگزیر تلقی‌های دینی هم به تدریج خودشون رو با این تطبیق میدن و هماهنگ میکنن. در طریقه اسماعیلی بین دین و بین عقل و بین دین و بین علم تضادی وجود نداره. یعنی شما نمیتونید بگی علم به شما بگه آقا این سیب رو بندازید هوا میاد پایین، شما نمیتونید بگی من این سیب بندازم هوا میره هوا. مثلا این چیزی بگید شما به عقل خودتون خندیدید، به دین خودتون هم خندیدید. اولا که تا زمانی که این بشه نرم یا هنجار علمی، خب هنوز ما راه داریم. همچنان شما دارید میبینید در یک کشوری مثل آمریکا که کشور سکولاره، که کشور مثلا غیر مذهبی است، یه رئیس جمهوری میاد که اینا رو به رسمیت نمیشناسه. خب این در کجا اتفاق میفته؟ در اروپا اتفاق میفته دیگه. این از یه جامعه مذهبی متشرع نیست که. چی شده که اون اتفاق میفته؟ نیاز فشارهای اجتماعیه. ما هنوز به اون درجه نه. دنیای ما یه دنیای عقلانی محض کامل نیست که بگیم آقا ما یه سری حقوق لیبرالی داریم، حقوق مدرن، همه در همه جا دنیا رو رعایت میکنن. نکته دوم اینه که فراموش نکنید که وقتی ما از جماعت اسماعیلی صحبت میکنیم، از یک جماعتی صحبت میکنیم که در نقاط مختلف دنیا پراکندن. اون چیزی که ممکنه برای یک اسماعیلی در کانادا یا آمریکا عرف تلقی بشه، برای یک اسماعیلی ممکنه در افغانستان فاجعه تلقی بشه. ممکنه اصلا با نظام ارزشی سازگار نباشه. تا زمانی که شما اینا رو نتونید یکسان کنید و هم به یک اجماعی برسید که همه بتونن هم نوا به این ماجرا نگاه کنن، شما نمیتونید حکم کلی صادر کنید. پس ما هیچ چیزی شبیه به فتوا بر پذیرش یا عدم پذیرشش نداریم. ما اصلا مطلقا در مذهب اسماعیلی شما فتوا در رد یا پذیرش این چیزا ندارید. عاملیت انسان خیلی مهمه، عقلانیت انسان خیلی مهمه، اصول اخلاقی انسانی خیلی مهمتر از اینی که شما محدودش کنید در دایره فقه. ببین فقه هم که داریم میگیم، ما یه فقهی داریم میگیم که فقه اساساً مرد محور بوده، فقه
مال دوره پیشا مدرن بوده. شما ممکنه فقهی کما اینکه بعضی از فقهای مسلمان داریم که آقا دیگر جنسی ها رو به رسمیت میشناسن. ما یه بنده خدایی داریم که مسلمانه و چیز همین اخیراً یه امام یه مسجدی رو کشتن به خاطر اینکه همجنسگرا بود. مسلمان بود، امام یه مسجدی هم بود، سنی هم بود. خب اینا از کجا میان؟ اینا مریخ میان؟ نه دیگه، اینا از جامعه بشری میان دیگه. اون ماجرا هم هست دیگه. خب شما همچنان ممکنه یه فقیهی، یه عالمی، یه متعلمی پیدا کنید بگین آقا من اصلا مخالفم با این. حالا اینی که چگونه نزاع بین علم و دین رو حل میکنن اون دیگه مقوله دیگری است. ولی اینی که بگیم مذهب اسماعیلی موضع جزمی هنجاری نسبت به این مسائل میگیرد، همچنین موضع جزمی هنجاری نمیگیرد. آنچه که مهم است اینی که شما اصول کلان اخلاقی مسلمان بودن، مسلمان شیعه اسماعیلی بودن رو رعایت کنید و این اصول خیلی جهان شمولی است. در مورد جامعه اسماعیلی این حرفم زیاد شنیده میشه که این جامعه یک جامعه آرام، جامعه در واقع خارج از سیاست یا ترجیح میده در هر جایی که داره به اصطلاح پیروانش زندگی میکنه درگیر در سیاست نباشه. آیا این رسمی هست که امامت اسماعیلیه این رو گذاشته که شما درگیر در سیاست نباشید، یا اینکه چون اقلیت هستن مثل هر اقلیت دیگری ترجیح دادن در حاشیه امن زندگی کنن؟ ببینید هر دوتای این به یه وجهی صورتی از حقیقت داره و به یه وجهی اشکال داره. اولا که سیاست از زندگی هیچ انسانی جدایی ناپذیر نیست. خب آنچه که شما مد نظرتونه این است که در واقع اون تعبیری که در برابر الگوی اسلام گرایی مطرح میشه. آیا امام اسماعیلی تحقق اصول اخلاقی و انسانی و یا آرمان‌های خودش رو اخلاقیش رو در گرو این میدونه که بره حکومت تشکیل بده؟ بدون شک نه. یعنی اینی که امام اسماعیلی در رأس یک حکومت باشه یه امر عرضی است، یه امر ذاتی نیست. بالاخره شما در هر جامعه زندگی می‌کنید، خواهی نخواهی تا یه حد شما سیاسی میشی. بالاخره یه موضعی خواهی کاری می‌کنی، کاری نمی‌کنی. از سیاست فرار نمی‌کنه امامت اسماعیلی. موضع امامت اسماعیلی در سیاست ورزی یا حضور در سیاست موضعی است که مقید به ایدئولوژی‌های تنگ نظرانه سیاسی نیست. این نکته مهمه. در نتیجه شما در شمال آمریکا در خیلی از کشورها جایی که حقوق مدنی مساوی داشته باشن اسماعیلیان در سیاست شرکت دارن. شما در کانادا سناتور اسماعیلی دارید، در نماینده مجلس دارید، شهردار اسماعیلی داشتید در مثلا کلگری مدت‌های مدید یه نفر اسماعیلی شهردار بود. در یه جایی ممکنه کسی نخست وزیر بشه، کسی رئیس جمهور بشه، بستگی به قانون اون کشور داره. خب اینا چون اسماعیلیان نباید برن در کار سیاست معلومه که میکنن. منتها اون هویت خودشونه، هویت شخصیشونه. به این معنا شما به عنوان یک نفر شهروند یک کشور انتخاب سیاسیتون مال خودتونه، ولی اعتقاد اسماعیلیتون مشترکه با بقیه. یعنی شما چگونه میتونید یک اسماعیلی مثلا افغان، اسماعیلی تاجیک، اسماعیلی مثلا اماراتی، یک اسماعیلی مثلا فرانسوی رو با هم بگید مواضع سیاسی یکسانی باید داشته کنن؟ نمیتونن داشته باشن. یعنی شما وارد یک کشوری میشید میبینید یک اسماعیلی پیدا میکنید دموکراته، یه اسماعیلی پیدا میکنید جمهوری خواه، کاملا شدنیه و اینا منافاتی با اعتقاد اسماعیلی شما نداره. میتونید اینا رو انتخاب کنید ولی هزینه خودش هم میدید. در نتیجه مذهب اسماعیلی سیاست گریز نیست و دین رو هم به سیاست گره نمیزنه. اینها در پهلوی هم حرکت میکنن. خب و نکته اصلی این است که امامت نهاد سیاسی نیست. یعنی از امام شما نمیتونید انتظار داشته باشید که امام تنها در صورتی امام است که بره حکومت کنه. امام ممکنه حکومت نکنه، کما اینکه در دورهای مختلف حکومت نکرد. یعنی اگر امام زین العابدین حکومت نکرده چی؟ امام نیست؟ از امامت ساقطه. امام صادق که حکومت نکرده امام نبوده. بارها اینا از سیاست فاصله میگرفتن. یعنی شما این فراز و نشیب در سیاست دیدین. علی حکومت کرده، حسن حکومت کرده، حسین رفته جنگیده با معاویه، با فرزند معاویه، بعد فاطمیان حکومت تشکیل دادن، توی دوره‌ای در علموت حکومت داشتن، بعد صوفی شدن، یه دوره حاکم بودن، یه دوره نبودن. یعنی چیز ذاتی نیست، چیز پیوند جدایی ناپذیری با گوهر امامت اسماعیلی نداره. به این معنا میراث آقاخان مرحوم کریم آقاخان همین بنیادهایی است که درست شده این شبکه بزرگ فرهنگی، هنری و علوم انسانی به وجود آمده. برای جانشین ایشون، برای فرزند ایشون انتظار دارید چه چیزی انجام بشه که بگید به هر حال این میراث حالا شروع شده به ساخته شده؟
نکته اول این است که باید مد نظر داشته باشیم که امام پیشین چرا این نهادها رو ایجاد کرد. این یکی از نکاتی است که در آغاز 50 سال امامتش این رو برای رهبران جماعتش یک بار توضیح داد که زمانی که من به امامت رسیدم این مجموعه نهادها در اختیار من نبود. یعنی موقعی که یک کسی رهبری جماعتی رو به عهده میگیره، حالا شما میگید امام زمان شیعیان اسماعیلی، شما فرض کنید پدر یک خانواده برای فرزندان خودش آرزوهایی داره، میخواد یه اهدافی برای اینها محقق کنه، احتیاج به ابزارهایی داره، احتیاج به وسایلی داره. این ابزارها و وسایل زمانی که امام پیشین به امامت رسید به اون معنا به دلایل مختلف تاریخی در اختیارش نبود. یعنی شما اگر میخواهی برای آموزش، برای تحصیل، برای اقتصاد، برای بهداشت این مردمی کاری انجام بدی که اینا بهترین کیفیت زندگی رو داشته باشن، فقط نمیتونید حرف بزنید و فقط هم نمیتونید ارجاع بدید به نهادهایی که بیرون وجود دارن. خودتون باید کاری انجام بدید که رو پای خودتون بایستید و این نهادها موجود نبودن. و ایده اصلی امام این است که این نهادهایی که من میسازم در واقع ابزاری است در اختیار نسل‌های بعدی امامت، نه یک نسل و دو نسل، در اختیار نسل‌های بعدی امامت در راستای محقق کردن اون اهدافی که بینش امامت اسماعیلی است. و این اهداف از کجا منبعث می شود؟ از اون چیزی که از دیدگاه امام اسماعیلی سنت پیامبر است. شیوه پیامبر این است که شما اولا که هم به امور دین مردم توجه میکنید، هم به امور دنیاشون و هیچ کدوم از اینها رو گروگان اون یکی دیگه نمیکنید، هیچ کدوم از اینها رو قربانی اون دیگری نمیکنید و این حفظ توازن و تعادل بسیار کلیدی است. و برای اینها شما باید نهاد بسازید و کاری که امام پیشین کرد ایجاد این نهادها بود که در زمینه آموزش، در زمینه بهداشت، در زمینه اقتصاد، در زمینه فرهنگ فعالن و به شکلی هم این نهادها رو ساخت که رویکرد تمدنی دارن، یعنی رویکرد جزمندیشانه ایدئولوژیک تنگ نظرانه‌ای ندارن که گره بخورد به یک سیاست خاص، به یک ملیت خاص، به یک زبان خاص، به یک فرهنگ خاص، به یک قومیت خاص. به معنای دقیق کلمه مسلمانی به عامترین معناشه، به اون معنایی که در مفهوم حنیفیت در دین بهش نگاه میکنند، اون چیزی که فطری است برای همه انسان‌ها. و به این معنا این نهادها در خدمت نه تنها جماعت اسماعیلی‌اند، بلکه در خدمت تمام انسان‌ها، فارغ از اعتقادشون، فارغ از باورشون، فارغ از جنسیتشون، فارغ از رنگ و نژادشون، فارغ از اینی که زبانشون چیست. به این معنا هدف امامت میشه بهبود کیفیت زندگی جماعت اسماعیلی که فرزندان روحانی خودشند، که جماعت او هستند و مریدان او هستند و تمام این انسان‌هایی که اینا در بینشون زندگی می‌کنند با هر پیشینه‌ای که داشته باشه. اینی که این میراثا چه کاری انجام میده؟ اینی که اولا دست امام بعدی رو، دست نسل‌های امام بعدی امامت رو باز میگذارد برای محقق کردن اون اهدافی که در چشمانداز دراز مدت و تاریخی امامت اسماعیلی بوده. یعنی شما اگه میخواید مردم رو تربیت کنید، آموزش بدید، تحصیل در اختیارشون قرار بدید، تحصیلات در حوزه‌های مختلف، یعنی تحصیل که فقط انحصار به تحصیل دینی نداره دیگه، شما ریاضی باید یاد بگیرید، فیزیک باید یاد بگیرید، شیمی یاد بگیرید، زیست شناسی یاد بگیرید، علوم انسانی یاد بگیرید، برای اینا باید نهاد بسازید. و امام بعدی لازم نیست از صفر شروع کنه اینا رو از نو بسازه، ولی طبعا دنیای معاصر با این مسائل جدیدی مواجه میشه، مسائلی که تو دوره امام قبلی، تو دوره امامان قبلی نبودن و هر امامی در افق فکری امامت اسماعیلی با مسئله‌های تازه مواجه میشن و برای این مسئله‌های تازه شما باید راه حل تازه پیشنهاد کنید و این تکامل و دگرگونی و تطور راه حل هاست که در چارچوب هدایت و ارشاد هر امام اسماعیلی معنا پیدا میکنن. آخرین سوال من این است که الان در دوران واقعا شبکه‌های اجتماعی، در دوران هوش مصنوعی، در این دوران جدیدی هستیم که هر طرف رو نگاه بکنی واقعا با اون دورانی که امام قبلی درش ساختار جامعه اسماعیلی رو تغییر داد فرق میکنه. به عنوان کسی که به هر حال هم استاد این مؤسسه هستی، استاد این دانشگاه هستی، هم محققی و هم آدم امروزی هستی که خودت هم در شبکه‌های اجتماعی حضور فعالی داری، فکر میکنی خود شما یا جامعه جوان اسماعیلی چه انتظاری میتونن داشته باشن از امام جدید و امام جدید آمده به چه نیازهایی پاسخ بده؟ اولا که این امام جدید هیچ کار عجیب غریبی متفاوت با هیچ کدوم از امامای قبلی نمیکنه.
به چه معنا؟ به این معنایی که هر امامی در مذهب اسماعیلی امام زمان است، به این معنایی که وظیفش و تکلیفش توجه به اقتضاعات زمانه و حل مسئله زمانه خودته. شما مسئله 100 سال پیش، 200 سال پیش، 300 سال پیش حل نمی‌کنید. شما امام زمانی که مسئله الان رو حل کنی. یک و دوم این که آینده نگر روش. به نسل‌های آینده فکر کنید. و این رو شما در رفتار امامان پیشین داشتید، در رفتار امام فعلی هم شما اینو می‌بینید. یعنی بنا به تعریف وظیفه امام اینه که ناظر به مسئله‌های زمان خودش کار کنه. و این شما چند نمونه خیلی مشخص در اولین فرمانی که شاه رحیم الحسینی امام پنجم اسماعیلی آقاخان پنجم در روز تخت نشینیش در واقع ایراد کرد بهش اشاره کرد. از جمله یکیش این است که ما در یک دنیای متلاطمی زندگی میکنیم که به وضوح آشکار اشاره داره به این شرایط سیاسی که در دنیا داریم و شما برای زندگی در این دنیا احتیاج به تحصیل دارید، احتیاج به آموزش دارید، احتیاج به کسب مهارت دارید. باید مجهز باشید به دانشی که بتونید تو این دنیا ادامه حیات بدید و بقا داشته باشید. دوم اینه که باید توجه کنید به فناوری روزتون. تو دنیایی که هوش مصنوعی همه چیز رو در اختیار خودش میگیره، شما باید دانشش رو داشته باشید و در عین حال قطب نمای اخلاقی رو داشته باشید و اون چارچوب معنوی اعتقادی مذهب اسماعیلی وجود داشته باشه. دیگر این که شما باید خیلی ذهنیت تفکر انتقادی در خودتون پرورش بدید و این چیز خیلی بدیعی است، به خاطر اینکه شما دارید یه رهبر دینی رو میبینید که به مریدانش، به پیروانش میگید که شما علم بیاموزید و در عین حال تفکر انتقادی داشته باشید. این چیز شوخی نیست. شما در درون دین یکی مثل یه استاد دانشگاه، مثل استاد فلسفه به شما بگید که تفکر انتقادی داشته باشید. نکته دیگری که امروز در افق دید امام اسماعیلی است و یکی از اولویت‌های بسیار کلیدی امام فعلی است، توجه محیط زیست است، توجه به تغییر اقلیم است و اینی که شما از سوخت‌های فسیلی فاصله بگیرید. و این یه چیزی است که آینده نگری امام اسماعیلی رو نشون میده و چیزی است که تک تک نهادهای امامت اسماعیلی معطوف به این هستند که برای آینده بشریت کار کنند. چون فقط این ما نیستیم. اینی که امام اسماعیلی توجه میکنه به اقلیم، به محیط زیست، فقط پای من و شما در میون نیست، فقط پای یه مسلمان دیگه در میون نیست، فقط پای مسیحی و یهودی و لامذهب در میون، پای کل بشر و تمام گونه‌هایی که روی این کره زمین زندگی میکنن در میانه. و اگر شما به این پشت کنی، به وظیفه اخلاقی که درباره خدا در برابر خدا داری پشت کردی، به امانت الهی خیانت کردی. در نتیجه شما حق ندارید نهادهایی بسازید یا به شیوهی عمل کنید که به زیان محیط زیست تمام بشه. شما باید فعالانه و آگاهانه در جهت کاهش صدمه به محیط زیست کوشش کنید و این یکی از اولویت‌های کلیدی امامت اسماعیلی است. یا فکر می‌کنم خود همین یک قلم به قدر کافی گویای این است که ما با چه نوع امامی در روزگار معاصر مواجه هستیم. متشکرم. اوکی، خیلی ممنون.